حکم زندان 5 شاعر و روزنامه‌نگار در آبادان توسط دادگاه انقلاب این شهر صادر شده. این شهروندان کوروش کرمپور، ماندانا صادقی، رضا محمدی، آرش قلعه گلاب و فرزانه یحیی آباد هستند. اتهاماتشون در ارتباط با رسانه ها، حضور در تجمع بعد از فاجعه متروپول آبادان و تبانی علیه حکومت و فعالیت گسترده در فضای مجازی، عضویت در کمپین‌های منتسب به جریان‌های مخالف جمهوری اسلامی عنوان شده. خانم ماندانا صادقی و آقای آرش قلعه گلاب بابت 2 اتهام به 7 ماه و 16 روز حبس تعزیری و 3 سال و 6 ماه و 1 روز حبس تعزیری دیگر محکوم شدند. آقای رضا محمدی به 3 ماه و 1 روز حبس تعزیری محکوم شدند. آقای کوروش کرمپور، شاعر و روزنامه‌نگار، به 2 سال حبس تعزیری محکوم شدند و خانم فرزانه یحیی آبادی 3 ماه و 1 روز حبس تعزیری براشون صادر شده از سوی دادگاه انقلاب آبادان شعبه 1. آقای محمد تنگستانی، روزنامه‌نگار و تولید کننده محتوا رو دعوت کردیم که همراه ما بشن. جناب تنگستانی، سپاسگزارم از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید. شما خودتون اهل آبادان هستین و یک برنامه دارین در یوتیوب به نام رادیو آبادان و همواره در این زمینه خبررسانی میکنید. چه جزئیاتی شما دارید از این خبر؟ نگاه کنید، اصولا خب جمهوری اسلامی در سالهای گذشته، در دهه‌های گذشته، همیشه از هر زمانی که احساس می‌کرده که مردم کف خیابان‌ها دارن میان، مردم قراره بیان خیابان‌ها رو به نفع خودشون و به نفع انقلاب ملی خودشون مصادره کنه، این سری احکام اینجوری رو صادر کرده، یه سری افراد رو گرفته که تا حداقل تا 2 سال و نیم پیش به نوعی الیت جامعه تعریف می‌شدن، الیت جامعه محسوب می‌شدن. الان دیگه نه اون رسانه‌هایی که این افراد رو الیت تعریف می‌کردن دیگه حضور دارن، دیگه وجود ندارن. رسانه‌های ملی مثل شبکه ملی من و تو و مابقی رسانه‌هایی که مردم دارن حمایتشون می‌کنن هستن. هم جامعه خیلی عوض شده که دیگه این افراد، روزنامه‌نگارها، شاعرها، نمیدونم، اینها دیگه الیت جامعه نیستن، اینها دیگه خطری ندارن، صدایی در جامعه ندارن. در جامعه امروز مردم هستن که الیت هستن، مردم هستن که برای جمهوری اسلامی خطر دارن. جمهوری اسلامی و سیستم امنیتی و قضاییش هنوز رو اون روش سنتی خودش داره پیش میره که برای این بچه‌ها که حالا به هر حال از این 5 نفر حداقل 5 نفرشون، یعنی از همین 5 نفر حداقل 5 نفرشون هم حامی حسن روحانی بودن، هم حامی پزشکیان بودن. به هر حال اون چیزی رو که کاشتن دارن درو میکنن دیگه. و جمهوری اسلامی همیشه افرادی که حامی خودش بودن رو گرفته، حامی خودش بودن رو به حبس و زندان محکوم کرده. ولی خب یک فرق این وسط بین من روزنامه نویس ملیگرا با روزنامه نویسی که حزبی و سیاسی رفتار میکنه هست. اونم اینه که من همیشه نه تنها به این خاطر که این بچه‌ها هم شهری من هستن یا اینکه از نوجوانی با یکدیگر بزرگ شدیم و خاطرات زیادی داریم، ازشون حمایت میکنم، به این خاطر که بخشی از ملت ایران هستن، حالا خام هستن، کالمغز هستن، فکر میکنن که جمهوری اسلامی اصلاح پذیر، فکر میکنن که با رأی دادن به مسعود پزشکیان و نمیدونم حسن روحانی و اینا میتونن تغییراتی ایجاد بکنن که امیدوارم الان بهشون یعنی متوجه شده باشن که نمیتونن هیچ تغییری رو ایجاد بکنن تا زمانی که این جمهوری اسلامی هست. خیلی ناراحتم، خیلی حالم بد از اینکه یک هموطنانم اصلا به روزنامه نویس بودن و شاعر بودنشون اصلا کاری ندارم، چون در این برهه زمانی اصلا اهمیت نداده. در این برهه زمانی ملت، ملیت و هویت ملی ما معنی داره و اهمیت داره و در امروز اون الیتی که خطرناکه الیت کف خیابون هست، نه نویسنده و شاعر و اینجور چیزهایی که حالا این بچه‌ها دارن. خیلی ممنون از حضور شما در برنامه آقای محمد تنگستانی، روزنامه‌نگار و تولید کننده محتوا.